خب امروز قراره بریم سراغ فکتای فصل دوم سریال Lord of the Rings. War is coming to Middle-earth. سلام چطورین؟ من کیمیام. به منطقه من و کانال خودتون خیلی خوش اومدین. تو این قسمت از برنامه فکت پک میخوایم بریم سراغ سیزن 2 Lord of the Rings The Rings of Power که همین چند ماه پیش منتشر شد. اگه دوست دارین که فکتای بیشتری از فیلم و سریال های دیگه بدونین یادتون نره که کانالمو سابسکرایب کنید. فارغ از سگانه جذاب لورد آف د رینگز که خیلی خفن و جذابه و اگه ندیدین حتما همین الان آب دستتون رو بذارید پایین و برید ببینید. سال 2022 هم اومدن یه سریالی ازش در واقع از همون جهان و دنیا و داستان ساختن و چند ماه پیش یعنی سال 2024 هم فصل دومش منتشر شد. در واقع فصل دوم این سریال ادامه ماجراهای سرزمین میانه است که در دوران دومش روایت میشه. داستان بیشتر به شکل‌گیری اتحادها و دشمنی‌های جدید بین انسان‌ها، الف‌ها، دورف‌ها و سایر موجودات تمرکز داره. شخصیت‌ها همچنان به دنبال قدرت، نجات سرزمین‌هاشون و بیرون کردن شر هستن. این فصل هم با ماجراهایی از نبردهای حماسی، خیانت‌ها و کشمکش‌های درونی قهرمان‌ها ما رو همراه می‌کنن. خب بریم ببینیم چه فکتایی در مورد فصل دومش بیرون اومده. فکر کنم این بر نیازی نیست. سریالش به اندازه آره دیگه نبرد و مثلا امپراتوریا و یه جهانهای خیالی هن. تاریخ مثلا آره توی جهان خیالیه دیگه، مثلا نیست که تاریخ واقعی باشه، مثلا چون هخامنشی و اینا باشه. ولی خب میگم فیلماش خیلی بهتر از سریالاش بودن. فکت اول، بودجه رکورد شکن. این سریال تا الان جزو گرونترین سریالایی هستش که ساخته شده و گفته شده که برای 5 فصلش بودجه بیش از 1 میلیارد دلار در نظر گرفتن و حدود 465 میلیون دلارش فقط برای فصل اول خرج شده. من خودم وی اف ایکس از این سریال رو دیدم، تیکه‌ای از فیلمش رو توی حالا این هم یوتیوب هم اینستا، خیلی خفن بود واقعا. یعنی هم حالا پلانایی که از طبیعت‌های واقعی و اینا گرفته بودن، هم وی اف ایکسایی که به کار برده بودن. فکت دوم، سرمایه گذاری عظیم آمازون. جالب بدونید که جدای از بودجه‌ای که برای ساخت در نظر گرفتن 250 میلیون دلار هم آمازون برای خرید حق کپی رایت تالکین ها پرداخته که جالب بدونید که این مبلغ شامل حق و حقوق و کپی رایت خود ارباب حلقه ها و هابیت ها نبوده. فکت سوم، عدم ارتباط مستقیم سریال با فیلم های پیتر جکسون. خب همونطور که میدونید این سریال در مورد همون دنیای تالکین ها ساخته شده، اما ارتباط مستقیمی با فیلم های پیتر جکسون یعنی همون لورد آف د رینگز و هابیت ها نداره. یعنی بسیاری از شخصیت هایی که ما توی سریال میبینیم توی دنیای تالکین هایی که پیتر جکسون ساخته بوده اصلا وجود نداشتن و برای ارائه روایت جدیدشون توی سریال خلق شدن. گفتن که در ابتدا برای ساخت سریال هم از آقای جکسون دعوت کرده بودن که به عنوان مشاور حضور داشته باشه، اما خب این همکاری به نتیجه نرسید. فکت چهارم، پیشینه سازندگان سریال. کارگردانان این سریال یعنی آقای جان دیپین و پاتریک مکی اگه اشتباه نکنم، خب قبل از این پروژه و این سریال خیلی شناخته شده نبودن و هیچ وقت رهبری پروژه‌ای به این عظمت رو هم در واقع تجربهش رو نداشتن، اما خب تونسته بودن با علاقه و شور و شوقی که به دنیای تالکین ها داشتن آمازون رو متقاعد کنن که رهبری این پروژه رو بهشون بسپاره. واقعا خیلی حرفه که یه پروژه به این عظمت رو بخوان، یعنی انقدر شجاعت داشته باشن که بخوان رهبری کنن و کارگردانی کنن. بعد چقدر توانمند بودن که تونستن آمازون رو متقاعد کنن که آقا بیاید این هزینه رو بدید، ما از پسش برمیایم. خیلی باز همین توانایی در متقاعد کردنم خودش هنر بوده. آره یه سریال خیلی دیدن، حالا شاید طرفداراش به اندازه 3 قسمت فیلم نباشه ولی خب خیلی نگاه میکنن، دوست دارن. فکت پنجم، زبانهای الفی. گفته شده که زبانهای الفی که توی سریال میبینیم همون زبان الفیه که توی سگانه لورد آف د رینگز و دنیای تالکینای واقعی میدیدیم و یه زبانشناس به نام لیت مکفرسون اگه اشتباه نکنم برای حفظ اصالت زبانها اومده و در این پروژه هم کمکشون کرده. فکر کن برای فیلم
اومدن یه زبان خاص اختراع کردن، زبان الفی. یعنی یه سری آدم، مثلا میگه زامبی داریم، خوناشام داریم، ومپایر خوناشام که حالا یکیه. بعد اینا اومدن الف ساختن. الفا چیه؟ مثلا سفیدن و گوشاشون جو تیزه و یه حالت خاصی، ولی آره یه جور مثلا میگم مثل زامبی، مثل ومپایر. خب بعد یه زبانم براشون ساخته بوده. بعد یه آدمی اومده زبان اینا رو شناخته، زبان الفی، زبان شناس الفی، که بعد دعوتش کردن توی این سریالی که آقا بیا به ما کمک کن که این زبان الفی رو ما هم توی فیلمنامه‌مون استفاده کنیم. خیلی فکت ششم، تولید سری و مخفیانه. آمازون در طول ساخت سریال خیلی مخفیانه و سری عمل کرده. جوری که گفته فیلمنامه ها رو در گاف صندوق های مخصوص گذاشته و هر کدوم از بازیگرا که می اومدن قرارداد امضا کنن یه توافقنامه عدم افشا هم امضا می‌کردن. توی این توافقنامه اشاره شده بود که حتی اجازه ندارن برای خانواده هاشون هم این داستان رو تعریف کنن. میخواستن سریالشون مثلا داستانش آس بمونه، لو نره. حالا خب جالبه ولی آره. فکت هفتم، بازگشت به نیوزیلند. همونطور که میدونید سگانه فیلم لورد آف د رینگز در نیوزیلند فیلم برداری شده بوده و خیلی از پلان‌های جذاب و اون طبیعت خفنی که میبینیم همه مربوط به کشور جذاب نیوزیلنده. حالا گفته شده که برای ساخت این سریال و به خصوص فصل دومش هم از طبیعت‌های نیوزیلند استفاده کردن. اما گفته شده که برای فصل دوم این سریال آمازون تصمیم گرفته که فیلم برداری در بریتانیا انجام بشه و این تصمیم رو هم به خاطر کاهش هزینه ها و هم دسترسی به لوکیشن های متنوع‌تر در واقع گرفتن. فکت هشتم، پلان های تبلیغاتی. گفته شده که دولت نیوزیلند پلان هایی از این سریال رو، یعنی در واقع همون فصل اولی که در نیوزیلند ضبط شده، از سازندگان گرفتن و خریدن تا به عنوان ویدیوهای تبلیغاتی برای جذب توریستشون استفاده کنن. حالت مارکتینگ و تبلیغاتی داره، یعنی اون شهر هابیت ها خودش اصلا یه حالت جذب توریسته. یعنی من خودم یکی از علاقه‌مندی‌های قلبی اینه که یه روزی برم نیوزیلند و اون شهر هابیت ها رو نزدیک ببینم. حالا باز سر جریان همین سگانه لورد آف د رینگز خیلی به توریسمشون کمک کرد، اینا گفتن که بیایم حالا از ویدیوهای طبیعتی که توی سریالش هم وجود دارن بگیریم و باز برای تبلیغ توریسممون استفاده کنیم. This is the work of Sauron. مرسی که تا آخر این ویدیو هم با من بودین. شما چه فکت دیگه در مورد حالا هم سگانه لورد آف د رینگز هم سریالش شنیدین حتما برام کامنت کنین. اگه ویدیو رو دوست داشتین لایکتون نره و اگه دوست دارین که ویدیوهای دیگه از فیلم و سریال های دیگه ببینید یادتون نره که کانالمو سابسکرایب کنین. تا ویدیوی بعدی هم خدافظ. Our armies cannot defeat him. Once the deceiver obtains a being's trust, he gains the ability to sculpt their very thoughts.